سلام بچه، امیدوارم که هر جای دنیا که هستین حال دلتون خوب باشه. به کانال ما یعنی آرمسیل ترافل خیلی خوش اومدین. همین حالا تا یادتون نرفته ما رو سابسکرایب بکنین، لایک بکنین، شیر بکنین و زنگوله بغلم بزنین تا بتون از ویدیوهای بقیه دیگه ما هم دستیابی پیدا بکنین. امروز با یه ویدیو خیلی جالب در خدمتتون هستیم، پس تا آخر با ما باشی که مطمئنم از این ویدیو خیلی خوشتون خواهد اومد. امروز اومدیم شهر فیگوئرس تو اسپانیا که موزه و تئاتر نقاش، عکاس، مجموعه ساز، فیلمساز، طراح لباس و جواهرساز معروف سالوادور دالی در این شهر وجود داره. اول از همه بزنید در مورد این شهر بگم که فاصلش خیلی نزدیک به شهر بارسلوناست، یعنی با قطار کمتر از یه ساعت میتونید خودتون رو به اینجا برسونید. موزه و تئاتر دالی یکی از جاهای دیدنی اسپانیا هستش که به عنوان یکی از عجیب و غریب ترین موزه های سراسر اروپا شناخته شده. خود سالوادور دالی هم یه شخصیت عجیب و غریبی داشته که در تمام آثار و نقاشی‌هاش میتونین اونو ببینید. یعنی از همون قسمت بیرونی که الان داریم میبینیم، همون موزه که به قلعه سرخ معروفه، ساختمونیه که تماما قرمز رنگه و در بالای اون خودروهای خیلی بزرگ قرار گرفته. این خودش تصویر خیلی پیچیده از این هنرمند رو نشون میده و مثلا یکی از نقاشی‌های خیلی معروفش و غیر معمولی که از خودش به جای گذاشته، مثلا ساعت‌های در حال ذوب که با دیدن این نقاشی‌های عجیب و غریب متوجه میشیم که دالی سبک زندگی غیر عادی داشته نسبت به مردم دیگه. حالا یه چیزی هم بگم در مورد همین قلعه سرخ که به صورت به آثار دالی اختصاص پیدا کرده. بعد از اینکه سالن تئاتر شهر فیگوئرس در اواخر 1930 در جنگ داخلی اسپانیا بر اثر آتش‌سوزی از بین رفت، دالی به همکاری که با شهرداری شهر در دهه 1960 داشت تصمیم گرفتش که موزه بزرگی برای نمایش آثارش در این محل درست بکنه. همینطور که داریم می‌بینیم به قسمت پشت ساختمون. دوباره همون ساختمونی که قرمز رنگ هستش با تخم‌مرغ‌های خیلی بزرگ که در بالای ساختمون گذاشته شده. ببینید چه زیبایی هستش. اینجا قسمت بیرونی موزه است که می‌بینید. این ساختمونی که مشاهده می‌کنید به قلعه پوبلو یا همون خانه موزه قلعه گالای دالی معروفه که این ساختمون قرون وسطایی رو دالی به عنوان قصری برای همسرش گالا بازسازی کرد. می‌بینید به چه قصر زیبایی هستش. حالا می‌گیم دور این قصر رو نگاهی بکنیم. تو قسمت بیرونی، حیاط بیرونی چند تا از آثار دالی رو بهتون نشون میدم. شهر خیلی قشنگیه، رستوران‌های قشنگی داره، میتونید چند ساعت رو بشینید، ریلکس بکنید، قهوه‌ای بخورید. ببینید این آثاری که از آثارش هستش. در قسمت بیرونی همون قصر پابل که برای همسرش گالا درست کردش داریم میبینیم. قصر خیلی قشنگیه، برای دوره خودش قصر خیلی زیبایی بوده. اما آثارش هم اون بالا هستش، اون آدم هایی که دستاشون رو بالا نگه داشتن. شهر قشنگی. این یکی از آثار دیگرش این خودشه که سیبیلاش همیشه به قسمت بالا پیچیده بود. روی ساعت 10 و 10 دقیقه همیشه بوده سیبیلاش. اون عکسی هم که اول ویدیو واسهتون گذاشتم اونجا هم داریم میبینیم که قسمتاش همیشه سیبیلاش همیشه به قسمت بالا به عنوان 10 و 10 دقیقه بوده. این حیاط پشتی قلعه پوبل هستش. اینجا که می‌بینید آثار مختلف رو بیرون گذاشتن برای تماشا.
همونطور که گفتم این شهر خیلی نزدیکه به شهر بارسلونا و میتونید یه تور یه روزه بیایید تو این شهر بگردین، یه روز کامل رو به کلی وقتتون رو اینجا میتونید بگذرونین، رستوران‌های مختلف برین، قصر موزه دالی رو ببینین و شهر خیلی قشنگی هستش. رستوران‌های خیلی مختلفی داره، رستوران خوبی داره، غذای دریایی میتونین بخورین تو این شهر طبق معمول کل اسپانیا که همیشه میتونین غذای دریایی خیلی خوب بخورین. حالا داریم میریم به طرف این پله ها، در طرف پایین یه مجسمه رو پایین داریم میبینیم. این مجسمه رو به یادبود نیوتن درست کرده. این مجسمه نیوتن سورئالیسم نام داره. این مجسمه هم جنسش از برنز هستش که در سال 1975 به یاد نیوتن این مجسمه رو درست کرده. مجسمه خیلی زیباییه، همه مردم میان اینجا به مجسمه عکس میگیرن، از خود مجسمه عکس میگیرن. اینم قسمت پشت مجسمه است، از جنس برنز هستش. اینو به یاد نیوتن درست کرده. شهر قشنگیه، شهر رنگی، قشنگ، مغازه‌های قشنگی داره. میتونین در این شهر چند ساعت رو بگذرونین، پیاده روی بکنین. موزه دالی رو که بریم که الان بعد اینجا الان میریم موزه دالی، خیلی قشنگه. کل اکثره، یعنی میتونم بگم که نقاشی ها و آثارش رو در اونجا میتونین ببینین. نقاشی های عجیب و غریب که میتونین، یعنی از این نقاشی ها رو که میبینین دیگه متوجه میشین چه شخصیت عجیب و غریبی داشته این آدم. الان کم کم داریم وارد ساختمون میشیم. صف وایسادیم، بلیط رو گرفتیم، الان وارد ساختمون میشیم. کم کم وارد حیاط سرباز مدوری میشیم که در اصل صندلی‌های تاج رو در سالیان خیلی قبل اونجا میچیدن. همون دهه‌های 1960 بوده. ببینید این حیاط هستش. صندلی‌ها رو در اینجا قرار میگرفت که در همینجا که وارد اینجا که میشین دیگه وارد دنیای خیالی دالی دارین میشین. در وسط فضای موزه همین کادیلاکی که دارین میبینین، کادیلاک سیاه رنگ، اونه به زیر تابلوی قایق گالا پارک شده. این قایق گالا که اون بالا دارین میبینین، این نقاشی قایق بادبانی واژجون رو نشون میده که قطرات آب از اون میریزه. تندیس‌های طلایی هم که روی دیوارا دارین میبینید شبیه اسکار در اندازه‌های واقعی مانکن‌ها طراحی شده و روی دیوارهای مدور قرار گرفته. این مجسمه دستاشون رو بالا بردن و درست مثل اینکه به طور مرموزی خلق آثار هنری در محوطه زیر رو خودشون رو جشن گرفتن. یه گنبد شیشه‌ای هم روی سکوی نمایش بوده. روی سکوی نمایش یه قسمت کوچولو الان اینجا دیدیم، الان باز می‌ریم داخل بهتون همه رو نشون میدم. اینجا هنوز همون قسمت بیرونی هستش. دالی ببینیم که همین الان میریم همون قسمت داخلی و شیشه‌ای که قسمت سابق تئاتر بوده که اونجا محوطه تئاتر بوده. با برخی از منحصر به فردترین آثارش مانند نقاشی‌هایی که به نظر میرسه از زبان‌های مختلف تغییر میکنن. مثلا لیمپل ببینید از طرف لیمپل بوده از زبان‌های مختلف تغییر میکنه و به اینجا میگن دالی ویژن. اینجا تئاتر تاج کردن یا هر برنامه‌ای که ببینید این یک گنبد شیشه‌ایه که روی سکوی نمایش سابق قرار گرفته که به چشم مگس مشهوره و چشم مگس رو در ذهن آدم‌ها تداعی میکنه و در همین زیر همین گنبد که اینجا که وایسادیم قبر دالی قرار داره. خیلی از آدم‌ها نمی‌دونن که راه میرن ولی زیر پای ما الان قبر دالی قرار داره. در واقع این همون جاییه که مراسم تشییع جنازه دالی هم در سال 1989 رخ داد و به آرامگاه ابدی او تبدیل شده. این چه سکوی زیبایی که
چشم مگر چه زیبایی درست شده. از زیر همین پنجه ما وایسادیم ابر دالی هست. حالا کم کم می‌بینیم که تمام ببینید اینجا نقاشیاش هستش، از قدیم همه ما مونده. این که تمام نقاشیاش رو کم کم بهتون نشون دادم. این همش هر نقاشی یه فرم به خصوصی عجیب غریبی داره که وارد یه اتاق میشیم که دور تا دورش قرمز رنگه و دور تا دورش همش نقاشی‌های دالی آویزون شده. زیبایی همه با هم فرق دارن، هر کدوم یه مضمون مختلفی داره ولی همه به خیلی زیبا و منحصر به فرد هستن. یعنی دالی تونسته اینجا یه چیز منحصر به فرد، موزه مختص خودش رو طراحی بکنه. دالی به شدت فردی خیال پرداز بوده و شخصیت پرزرق و برق و ظاهر متمایز دالی هم مثلا همون سیبیلای برآمده‌ای بسیار معروف خودش که نوک اونها همیشه به بالا تاب میداد، به سیبیل 10 دقیقه شهرت داشت و همچنین رفتارهای عجیب و غریبش اونو خیلی مشهور کرده بود. نقاشی‌های این هنرمند اسپانیایی به سبک واقع گرایا سورئالیست هستش که در آثار هنری اون تصاویر رویایی و عجیب و غریب، توجه دقیق به جزئیات، آمیزه‌ای از رئالیسم و فانتزی، مهارت فنی کاملا دیده میشه. ببینید تمام نقاشی‌هاش. حالا میریم به این قسمت. از این قسمت هم نقاشی‌هاش رو ببینیم. هر نقاشی یه مضمون به خصوصی وجود داره، چند تا چهره وجود داره یا به شکل مکعبه ولی باز یه چیزای به خصوصی توش هستش که به هم ربط نداره ولی خیلی معانی مختلفی داره هر کدوم از نقاشیاش. این رنگ قرمز این اتاق هم به نقاشیش جلوه دیگه ای داره و خیلی نقاشیاشو قشنگ کرده. این کنار دریاست ولی یه شکل یک زن اونجا هستش. هر نقاشی چیزای مختلفی رو وارد کرده. یعنی دقیق که نگاه میکنین چیزای مختلف، مثلا اینجا میخ میبینین، چهره میبینین، میز، چیزای مختلفی هستش توی نقاشیاش. آثار اون اغلب دارای کنار هم قرارگیری های عجیب و غریب و غیر منتظره است. دگرگونی‌های عجیب و غریب و نامفهوم و سناریوهای رویایی. بعضی وقتا نگاه می‌کنید چی متوجه نمی‌شین ولی خودش اون مغزی که اون موقع خودش داشت و سناریوها و چیزهایی که تو مغزش بوده اونا رو وارد نقاشیاش کرده. چون اون همیشه از یه چالش کشیدن مفاهیم متعارف واقعیت لذت می‌برده. ولی هم از زنای لخت استفاده کرده توی عکساش، توی نقاشی‌هاش، از چهره‌های زن‌ها، بدن زن‌ها. نون خیلی استفاده کرده توی نقاشی‌هاش. فیل رو میتونید خیلی از نقاشی‌هاش ببینین. مثلا سالوادور دالی در اثر هنری خودش از نمادگرایی غنی و نقوش تکراری و نمادها و اشیاء مختلف به عنوان نشانه‌ها و نمادهای شخصی و اغلب با معانی پنهان استفاده کرده. یعنی یه چیزی تو نقاشی هست ولی یه چیز پنهان هم تو اون نقاشی وجود داره که ما بعضی وقتا اصلا متوجه نمیشیم. این نقوش رایج در نقاشی‌های اون مثل ساعت‌های ذوب شده، مورچه‌ها، عصا، تخم مرغ و فیل و خیلی توی این نقاشی‌هاش داریم می‌بینیم. یا مکعب‌های مختلف، مثلا اینجا مکعب‌های مختلف رنگی، زیرش آدم‌ها وجود دارن. کاملا مشخصه که این نمادهای قابل تفسیر برای ایجاد حس رمز و راز و دسیسه هستند. دالی در خلق آثار خودش از رشته‌های مختلف علم و روانشناسی و دین الهام گرفته و نمادگرایی مذهبی هم در آثار اون رایجه.
مثلا سالوادور دالی آثار معروفی داره. اول بذارین اینو توضیح بدم براتون. این مبل به شکل لبه که میبینین به اسم مجسمه مبل My West Lips یا همون The My West Lips Sofa معروفه که ما بین سالهای 1937 و 1938 درست شده که یک مجسمه سورئالیستی هستش و به شکل مبل و لب‌هایی که به هنرپیشه معروف مای وست ادای احترام کرده در اون موقع. خیلی زیباست. الان میخوایم بریم اون قسمت بالا. الان کم کم اینجا دارم نشونتون میدم. اون مبلا اون بالا قابا چشما رو الان میبینید، ولی از بالا یه شیشه آویزون کرده که از توی اون شیشه که نگاه میکنی چشمها خیلی واضح‌تر معلوم میشه. اینجا ما توی صف وایسادی، مردم همه جلوی ما هستن. کم کم داریم میریم جلو که بعد این پله ها بریم بالا و بهتون از اون بالا نشون بدم. سالوادور دالی یکی از آثار معروفش به اسم تداوم حافظه یا همون استمرار خاطره که با ساعت‌های ذوب شده روی اشیاء مختلف نشون داده شده. ببینید الان اومدیم بالا. نه هنوز نیومدیم اینجا. یکی از مجسمه‌های دیگه‌شه. تو هر مجسمه چند تا چهره، چند تا شکل و اشکال مختلف و چیزهای خیلی مختلف رو می‌بینید که اصلا شاید برای ما هیچ مفهومی نداره، ولی مثلا برای خودش خیلی مفهوم و معانی زیادی داشته. میگم دیگه از چیزای روانشناسی و علمی و همه چی استفاده کرده برای خلق یک آثار. توی عکسی میبینی که انسان هستش ولی دماغش مثل یه دماغ فیله. از این چیزا خیلی استفاده کرده. مورچه خیلی زیاده توی آثارش. ببینید این همون هنرمند معروف مای وست، موهاشون مثلا به این شکل بوده اون قدیما که میایم بالا از پله ها توی اون شیشه بالایی شکل میشه خیلی واضح تر دیدید. این موهای هنرپیشه معروف مای وست بوده و خواسته شکل و قیافه اون شخص نشون بده. ادای احترامی باشه. اون لباش رو پشت این شیشه چشا خیلی واضح تره. بینی لبها که به شکل مبل هستش درست شده. My West Lips Sofa معروفه. چیز جالبیه. چیزاییه که ببینید چشاش خیلی واضح تر از این بالا. مبل زیبایی هستش. تا دورش هم پس کشیدن که هیچ که اجازه نداره سوارم بشینه اونجا. این بعضی از آثار دیگه‌شه. ببینید از زنها، بدن زنها خیلی استفاده کرده. این لباسایی بوده که در اون موقع می‌پوشیده خودش یا وسایلی که استفاده می‌کرده. ببینید مثلا مجسمه‌های برگردون در قسمت بیرونی همون حیاتی که دیدیم کادیلاکش بود. ببین نقاشیه که از اون نقاشی جالب بود. یک آدمی روی یک آدم دیگه وایساده و خیلی چیزا دیگه توی زبون مار تو زبون به جای زبون انسان. اینجا دماغ فیل به جای دماغ انسان. خیلی از این چیزای جالب و متفکرانه استفاده کرده و همه رو با هم میکس کرده که اصلا یه معانی به خصوصی میده. این نقاشی ها که نگاه میکنه نقاشی خیلی محوی هستش ولی خیلی معنی های مختلفی داره همه نقاشیاش. نقاشی معروف سورئالیستی هستش. من اکثرا مردم این نقاشی‌هایی که مثلا به شکل مختلف و هر چیزی چند تا نقاشی تو همه اونو میشناسن و بیشتر از همون ساعت‌های ذوب شده و خیلی از نقاشی‌هاش وجود داره. یا همون فیل ها. اینجا اتاقشه. وسایلی که تو اتاق ببینید ساعت‌های ذوب شده اون رو بالا می‌بینید که مثلا یک دیگه از نقاشی معروفش هم به اسمش هستش عزیز شام آخر که دالی با این نقاشی تفسیر دوباره‌ای داشته از صحنه کتاب مقدس و سبک متمایز خودش رو به نمایش گذاشته و خیلی از آثار عجیب و غریب دیگرش. اینم دوباره همون چشم مگسه.
کم کم همه اتاقا رو که دیدیم یه قسمت بیرونی و به چشم مگس بود داریم میریم یک سالن دیگه. اینم یکی از آثار دیگهشه اینجا وجود داره. اینجا که میبینیم که هر آثاری شکل‌های مختلفی وجود داره. فقط یه نقاشی ساده نیست که نگاه کنیم بگیم یه نقاشی ساده است. شکل‌ها و صورت‌های مختلفی هستش. این مثلا مجسمه هایی که خودش ساخته، چون ایشون مجسمه ساز خیلی معروفی هم بودن. این حالا قسمت بیرونیه. دوباره دیگه اومدیم بیرون. این یه کلیسا دقیقا کنار همین موزه قرار داره. میبینیم این کلیسایی هستش که دالی تو سن 84 سالگی در 23 ژانویه 1989 در فیگورس اسپانیا درگذشت و مجموعه وسیعی رو از خودش جا گذاشته. این کلیسا که دارید میبینید دقیقاً کنار همین موزه قرار داره، موزه سالوادور دالی، و اسم این کلیسا هستش سنت پره که سالوادور دالی وقتی که متولد شد در این کلیسا غسل تعمید شده و موقعی هم که ایشون فوت کردن مراسم تشییع جنازهشون یا همون تشییع خبازشون هم در سال 1989 که در سن 84 سالگی بودن در این کلیسا انجام شده. این کلیسا تو سال 1578 میلادی درست شده. خیلی سال پیشه، 1578 این کلیسا درست شده. کلیسا خیلی زیباییه. آثار مختلفی این تو هستش از داستان‌های کتاب مقدس، حضرت عیسی. این کلیسا رو ایشون آقای دالی خیلی دوست داشتن. برای همین هم که فکر میکنم به خاطر همین هم اونجا غسل تعمید شده، به خاطر همین هم تشییع جنازه‌شون هم اینجا انجام دادن. کلیسا خیلی زیباییه. این چند تا از محل‌هاشو دارین میبینین، همه چیو خیلی قشنگه. بعد اینجا هم کم کم میخوایم بریم تو شهر، بریم به طرف شهر ژیرونا. تو راه بارسلونا هستش. قبل از اینکه بریم بارسلونا به شهری هستش به اسم ژیرونا، یا به گفته خودشون اسپانیایی‌ها بهش میگن خیرونا، کاتالونیای اسپانیا اونجا رو بهش میگن خیرونا. الان بعد اینجا میریم به اون شهر زیبای خیلی خیلی قدیمی. من این کلیسا رو ببینیم چه زیبایی درست شده در سال 1578 و هنوز هم پابرجاست، چون معمولا تو این کشورها به این آثار باستانی رسیدگی میشه. خب همینجور که داریم میبینیم اینجا شهر ژیرونا هستش. به قول خودشون اسپانیایی‌ها بهش خیرونا هم میگن، ولی اکثرا ژیرونا میگن. تو راه بازگشت به بارسلونا به این شهر هم سر زدیم. این شهر بافتش خیلی فرق میکنه با خود بارسلونا و خود فیگورس. خیلی بافتش فرق میکنه. یکی از جاهایی که حتما باید بیاین اینجا رو ببینید. این شهر با قدمت 2000 ساله که این شهر درست شده. یکی از شهرهای قرون وسطایی اروپاست. 2000 ساله که قدمت داره. به خاطر همین معماری قرون وسطایی خودش لوکیشن خیلی از فیلم‌های مختلف شده که الان کم کم که بریم جلو یکی از اونها رو بهتون معرفی میکنم و جاهای مختلفش رو نشونتون میدم. اینجا مثلا تفاوت فاحشش رو با بارسلونا میتونید ببینید. برخلاف بارسلونا که فضای بین‌المللی به خودش گرفته، ولی ژیرونا بافت فضای بینی خودش رو حفظ کرده. اینجا که میبینید
رودخانه اونیار هستش، رودخانه مشهور ژیرونا اونیار. به طرف خیابون لامبرای معروف ژیرونا پارک دیویسا رو رسیم کرده روی بکنید تا که برسونید به همین پلی که اینجا دیدی و این رودخانه اونیار که قسمت توریستی خارجی ژیرونا رو در تردون طرف رودخانه دیدیم که توسط 3 تا پل به یکدیگه وصل شدن. این گونه های رنگی و پل ها رو که میبینیم به قرن 19 میلادی برمیگرده که همچنین یادگاری از معمار و خالق برج ایفل فرانسه روی این رودخانه نمایان بودش. همون پل قرمزی که دیدیم همون کسی که برج ایفل رو تو فرانسه درست کرده اینجا هم این پل رو درست کرده که به پل ایفل معروفه. خالق این پل ایفل اسمش گوستاو ایفل هستش، یعنی بود ایشون فوت کردن که در سال 1877 این پل رو روی رودخانه اونیار درست کرد و قابل توجه هستش که این پل 12 سال قبل از خود برج ایفل درست شده. اینجا که ساختمون ها رو که دارین میبینین، این پله های قدیمی رو که دارین میبینین که بافتش اصلا کلا فرق میکنه با شهر فیگورس و بارسلونایی که به شکل بین المللی شیک درست شده. اینجا اصلا کلا فضاش فرق میکنه. از این کوچه پس کوچه ها خیلی واسه فیلم های مختلف و لوکیشن های فیلم های مختلف، مثلا یکیش همون گیم آف ترون مشهور که به فیلم ترجمه شدهش به اسم بازی تاج و تخت معروفه. فکر کنم خیلی از ایرانی این فیلم رو دیدن. کل این کوچه پس کوچه ها و این خیابون های سنگ فرش و کوچه های باریک و پله ها و اینا اینجا بازی شده. این بافت تاریخی و غرورآلودهای شهر رو که میبینی به محله‌های یهودی معروف هستش، چون یهودی نشین‌های خیلی فراوانی خیلی قدیما داشتن. الان هم هنوز یه مقداری زندگی میکنن، ولی قبلا اون موقع غرورآلودهای خیلی بیشتر بوده. کوچه‌های سنگی باریک با دیوارهای سنگی بلند که بعد از 2000 سال قدمت هنوز به قوت خودشون باقی هست. این کلیسا هم که داریم میبینیم، کلیسای ژیرونا هم یکی از لوکیشن های اصلی فیلم گیم آف ترونز بوده. این کلیسا بین قرنهای 11 تا 18 میلادی ساخته شده و تعداد پله های این کلیسا هم تا اون بالا که الان میگیم کم کم بالا 91 عدده که این پله ها چندین بار در طول این سریال یعنی همون گیم آف ترونز نشون داده شده. این شهر خیلی زیباست، ارزش دیدنشو داره. اگه اومدین طرفای بارسلونا با قطار یه 45 دقیقه تا اینجاست و یه ساعتی کمتر از یه ساعت هم تا شهر فیگورس، یعنی این دوتا شهر هم به هم خیلی نزدیکن. به تور یه روزه میتونین بیاین دوتا شهر هم ببینین یا هر روز یه شهری رو بیاین ببینین. خیلی زیباست. ببینین این کلیسا. الان داریم کم کم از اینجا میریم به طرف بالا. پله ها رو 91 عدد پله داره تا اون بالا. شهر خیلی زیباییه اینجا هم و فیگورس هم خیلی شهر زیبا. ارزش دیدنش این دوتا شهر فیگورس و ژیرونا دارن. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه دوستای عزیزم. کانال ما رو لطفاً اگه سابسکرایب نکردی سابسکرایب بکنین، با دوستاتون به اشتراک بذارین، لایک بکنین ویدیومون رو و اگه کامنتی دارین لطفاً زیرش بنویسین، به کامنتاتون حتما جواب داده میشه. سابسکرایب بکنین، زنگوله کنارم بزنین که از ویدیوهای بعدی ما هم باخبر بشین. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دوستتون داریم، منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین که خیلی ویدیوهای خیلی جالب دیگه رو براتون در نظر گرفتیم.